یه سری از مواد غذایی هستن که سرشار از مواد مغذی و آنتی اکسیدان هستن و شما در خصوص مصرفشون مدام توصیه‌های زیادی میشنوید. ولی گاهی اوقات مصرف خیلی زیاد اینها میتونه برای ما دردسرساز باشه و حتی منجر به سرطان و بیماری‌های دیگه بشه. 7 از مهمترین مواد غذایی تو این ویدیو با هم بررسی می‌کنیم. اول از همه بریم سراغ امگا 3. همونجوری که میدونید امگا 3 یکی از اسیدهای چرب ضروری برای بدن هست که نسبت مناسبش با امگا 6 خیلی کمک میکنه که ما بیماری‌های قلب و عروقیمون کم بشه، التهاب تو بدنمون کم بشه و خیلی فایده دیگه. ولی اغلب ما امگا 3 رو داریم از طریق مکمل‌ها شاید دریافت میکنیم که این مکمل‌ها اگه با دوز خیلی زیاد استفاده بشن، یعنی بیش از 4-5 گرم در روز، میتونن باعث رقیق شدن خون ما بشن و حتی باعث خونریزی‌های کنترل نشده. علاوه بر اون این مکمل‌ها معمولاً از منابع روغن ماهی و اینها دارن گرفته میشن که نه تنها خطر برخی از سموم مثل جیوه رو میتونن به همراه داشته باشن در مقدار بالا، میتونن گاهی باعث ازدیاد دریافت ویتامین آ و مواد مغذی دیگه بشن که برای برخی از افراد میتونه مسمومیت‌زا باشه. دومین ماده غذایی که در خصوص مصرف زیادش باید دقت کنیم بحث خب همین ماهی‌ها و به خصوص ماهی‌های آب‌های آزاد مثل آب‌های جنوب هست، به خاطر اینکه این ماهی‌ها معمولاً خطر آلودگی با سموم مثل حالا جیوه یا فلزات سنگین رو دارن و هرچه اندازه ماهی بزرگتر میشه خب این خطر نشست سموم میتونه بیشتر باشه. در خصوص ماهی پرورشی هم باز ما یک سری نگرانی‌هایی مثل استفاده از کودهای شیمیایی در پرورش ماهی‌ها داریم و به طور کلی الان جدیداً توصیه میکنن در کشوری مثل کشور ایران سعی کنید نهایت هفته 1 یا 2 بار بیشتر ماهی استفاده نکنید و زیاد اون رو توی سبد غذاییتون نگنجونین، چرا که میتونه برخی اوقات خطر آلودگی هم داشته باشه. سوم ماده غذایی میشه دارچین. همونجوری که میدونید دارچین یکی از اون ادویه‌ای هست که سرشار از آنتی اکسیدان و مواد مغذی، حتی باعث کاهش قند خون میشه. ما در خصوص فواید دارچین که اصلا ویدیو داریم، لینکش رو اینجا قرار میدیم، دوست داشتین ببینید. ولی همونجوری که میدونید ما دو نوع معمولا دارچین توی بازار داریم، دارچین چینی و هندی که حالا اصطلاحاً دارچین تقلبی اصلی هم میگن که باز در این خصوص هم ما ویدیو داریم. ولی خب اون دارچین چینی اگه ما میزان زیادی استفاده کنیم ممکن هست خطر آلودگی با کومارین رو داشته باشیم که میتونه در برخی از موارد سرطانزا باشه. اینکه حالا دارچین رو چجوری تشخیص بدیم پیشنهاد میکنم اون ویدیویی که در خصوص تشخیص دارچین اصلی و تقلبی هست رو ببینید. جوز هندی هم مثل دارچین یک ادویه پرطرفدار دیگه‌ای هست که توی پخت معمولا خیلی استفاده میشه، با اینکه ارزش غذایش به اندازه دارچین نیست ولی خب اون عطر خوبی که به غذا میده معمولا طرفدارای زیادی داره. ولی باید حواستون باشه میتونه حاوی میریستیسین باشه که در مقدار زیادش میتونه اثرات سایکواکتیو داشته باشه و مشکل ایجاد کنه. به خاطر همین سعی کنید در مصرف این ادویه هم تا جایی که میشه تعادل حفظ کنید. ماده غذایی پرطرفدار بعدیمون میشه قهوه. خب همونجوری که میدونید طرفداران قهوه تو ایران کم نیستن و اثرات مثبتی هم که در رابطه با قهوه شناخته شده کم نیست، از اثرات مثبتی که برای خب کنترل بیماری‌های قلبی میذاره تا بحث خوبی که توی سرطان ها داره. ولی اون دوزی که معمولا ما برای قهوه پیشنهاد میکنیم 1 تا 2 فنجان در طول روز هست که معادل 50 تا 120 گرم کافئین در روز میشه. اگه مقدار دریافت کافئینتون در طول روز بیش از 400-500 میلی گرم در روز باشه این واقعا میتونه اثرات مخربی رو به خصوص برای بحث سیستم عصبی، بحث قلبی، بحث فشار خون داشته باشه و واقعا بدن رو درگیر کنه. به خاطر همین پیشنهاد میشه شما نهایت 1 تا 2 فنجون در طول روز قهوه استفاده کنید. جگر که دیگه از اون موادی هست که با اینکه سرشار از مواد مغذیه ولی مصرف زیادش میتونه برای ما دردسرساز باشه. اصلا در خصوص دل و جگر ما یه ویدیو جداگانه داریم که لینکش رو توی دیسکریپشن قرار میدیم، دوست داشتید اون رو ببینید. ولی همین دل و جگر میتونه گاهی اوقات در مصرف زیاد برای ما خطر مسمومیت با ویتامین آ و حتی مسمومیت با سموم داشته باشه که راهکارهاش رو تو اون ویدیویی که گفتیم خدمتتون توضیح دادیم. و در نهایت حواستون به مصرف خیلی زیاد سبزیجات خالص کلم ها مثل کلم بروکسل، کلم بروکلی، کلم پیچ و اینها هم باشه. این سبزیجات اصطلاحاً میگن سبزیجات چلیپایی و با اینکه خیلی از مواد مغذی خوب و حتی منابع کلسیم خوبی دارن مثل کلم بروکلی، ولی این حاوی ترکیبی هستن که حالا اصطلاحاً به اونها ترکیبات گواتروژن گفته میشه که مانع جذب یود غذا میشن. و وقتی شما به میزان زیاد دارین توی برنامه غذاییتون استفاده میکنین ممکن است با کمبود یود روبرو بشین و باعث هایپوتیرویدی یا کمکاری تیروئید بشین. به خاطر همین میگن سعی کنید این مواد غذایی یا سعی کنید به صورت پخته و بخارپز مثل کلم بروکلی بخارپز استفاده کنید، یا اگه دارین به صورت سالاد استفاده میکنید حواستون باشه در طول هفته مقدارش رو خیلی زیاد نکنید. خب این 7 ماده غذایی بود که گفتیم سرشار از مواد مغذی خیلی خوب هست ولی باید حواستون باشه تو دوز خیلی زیاد استفاده نکنید. امیدوارم
مطالبی که گفته شد به دردتون بخوره